درود به سفید صورتی خودم. به آموزش افزایش کیفیت اینترنت و کاهش پینگ خوش اومدین. تو این ویدیو قراره از بزرگترین جزء تا کوچکترین جزء اینترنت رو به شما به خوبی آموزش بدم که شامل آشنایی با اصطلاحات اینترنتی مثل پینگ، پک لاس، این اوت، دانلود و آپلود، مراحل رسیدن اینترنت به شما، نوع سیم و نحوه سیم کشیدن که خیلی مهمه، نحوه مانیتور کردن اینترنت، استفاده از DNS ها و معرفی اونها، استفاده از دو اینترنت. در نهایت ما شما رو به اینترنت عالی میرسونیم و برای راحتی شما ما تمام این بخش بندی ها رو به صورت تایملاین پایین همین ویدیو قرار دادم که شما بر اساس نیازتون برید ببینید. و اگر نظر منو میخواید تا آخر این ویدیو با من همراه باش. و از اونجایی که این آموزش هیچ جای دنیا به این صورت کامل پیدا نمی‌کنی، ما رو یه لایک و ساب مهمون کن و برای دوستاتون بفرست که اونا هم مشکلات اینترنتیشون حل بشه. بریم برای این آموزش. بریم سراغ آشنایی با اصطلاحات اینترنتی که اصلا مهمتر همون پینگه که بهتون توضیح بدم اصلا قضیه پینگ چیه. آقا پینگ تعریف دقیق بخوام بهتون بگم میشه که به میزان زمان ارسال یک فایل از طرف من به سمت سرور و میزان زمانی که سرور برای من میفرستش میشه پینگ. یعنی چی؟ یعنی منی که تهران هستم تا کرج میرم، خب داخل چه زمانی رفتم و برگشت از کرج تا تهران اومدم داخل چه زمانی رفتم، زمان رفت و برگشتم با هم دیگه جمع میکنم میشه پینگ من. یعنی اگه من از این سرور داخل تصویر میبینید، خب از سیستم خودم ببخشید به سمت سرور توی 10 ثانیه برم و سرور اون پکت رو واسه من توی 10 ثانیه به خودم برگردونه جمع اینا میشه 20، یعنی پینگ من 20 میشه. خب پس قضیه پینگ اینه. اوکی، حالا یه سری بچه‌ها کامنت این داستان گذاشتن که قضیه این مثلا داداشامون که میان سرویس میدن و تضمین میکنن که پینگ شما پایین میاد و این داستانا، قضیهش چیه؟ قضیهش اینه که داداش عزیز میشه اینطور چیزی، میشه اینطور واسطه ای. خب که بخوام دقیق توضیح بدم، یعنی مثلا سیستم شما باید به سمت این سرور بره. خب یه سری روتر و سویچ داستان جلوی راه شما هستن که مثلا بر اساس اون تنظیماتی که دارن نایس این مسیر داستان انتخاب میکنن و میفرستن. خب امکان داره توی مسیر شلوغی پیش بیاد، بافرها پر بشن این داستانا و کلا تخلیه مثلا اون اینترنت خوبی رو نداشته باشید یا اون پینگ خوبی رو نداشته باشید. حالا این داداشام میان چی میگن؟ مثلا میگن آقا ما تضمین مثلا شما یه سرویس اینترنت از شما میگیریم، مثلا پول ما میدید، ما بهتون یه سرویس خوب میدیم، پینگتون میاد پایین. این داستانا اینا میان به جای که این مسیر رو سیستم شما مثلا یه مسیر عادی رو بره تا برسه به این سرور، اینا یه مسیر محافظت شده یا مثلا مسیری که اختصاصی وی آی پی خریداری کردن. خب و بر اساس نیازشون مثلا یه رو میاد تنظیم میکنم آقا من سرورهای مثلا بحره یا مثلا سرورهای خاورمیانه پینگ حتما انقدر به شما میدم. خب یعنی اومده یه مسیرایی رو، یه پهنای باندی رو خب خریداری کرده و ازش مطمئن و داستانا و میگه آقا شما به جای که مثلا ای پهنای باند برید که همه دارن از اینجا میرن و شلوغه و ممکنه شما پینگتون خراب بشه یا مثلا رجستر تیرتون بیاد پایین داستان، بیا از طریق من استفاده کن. خب من میام یه پهنای باندی که خودم خریداری کردم و مخصوص مثلا گیمر هاست خب به شما میدم، شما از این پهنای باند برید هم پینگتون بهتر این داستانا رو دارید. اگه واقعا این کارو کرده باشه، یعنی بعد این شخصی که این سرویس ارائه میده واقعا یه پهنای باند خریداری کرده باشه که شما پینگتون بیاد پایین‌تر. این همین قضیه که زیاد سال پرسیده بودی قضیه این اشخاص چیه. پس دیگه الان پینگ یاد گرفتیم، به میزان زمانی که میره و برمیگرده جمعش میشه پینگ ما. خب این از قضیه پکت لاس چیه؟ قضیه پکت لاس اینه که شما مثلا فکر کنید یه پستچی، خب یه بسته پستی رو مثلا از تهران سفارش دادید به سمت کرج مثلا بیاد. خب تو این بسته وقتی که پست میفرسته این بسته میاد دست پستچی، خب باید از پستچی یه تاییدیه بگیره که این آقا اومده امضا کرده این بسته رو گرفته. اوکیه؟ اگه این تاییدیه اتفاق نیفته پستچی موظفه این بسته رو برگردونه خب و تماس بگیره. ولی توی اینترنت، توی شبکه زیر ساخت اینترنتی این قضیه وجود نداره. یه چیزی هست به اسم بافر. خب اگه بافرای یه مثلا روتریای داستانا پیش بیاد که بافرش پر بشه، خب دیگه پکت شما واسه گم شدن میره و این توی خیلی زمان خیلی کمی اجرا میشه. این قضیه فکر نکن مثلا میاد یه دقیقه مثلا این بافر پر میشه، نه، تو صدام مثلا اتفاق میفته. خب و اگه مثلا فرستنده‌ای که مثلا پکت شما رو فرستاده یا شما که فرستادی واسه سرور اگه جوابی دریافت نکنه که این پکت دریافت شده، پکت شما گم میشه. خب و این اتفاق میفته. حالا چرا پکت لاس ما میگیریم؟ 99% به خاطر زیر ساخته، به خاطر ارائه دهنده سرویسه. خب
ارائه دهنده سرویس چی؟ مثل ایرانسل، مثل شاتل، نمیدونم همراه اول و اینا میشه ارائه دهنده سرویس اینترنتی. زیر ساخت چیه؟ سیم کشیه، نمیدونم کافو، جعبه تقسیم اینا. خب که الان جلوتر بهتون میگم این قضیه رو که چطور اینا رو درست کنیم. خب پس وقتی که زیر ساخت شما و سرویس دهنده شما ضعیف عمل کنه، کیفیت مطلوبی به شما نده، باعث میشه که پکت لاس داخل سیستم شما بیفته. پکت لاس چطوره؟ چرا میگه 1%، چرا میگه 2%؟ 1% میگه بین هر 10 تا پکتی که من میفرستم برای شما، یک پکت گم میشه 1%. آقا بین هر 10 تا 20 تا که میشه 2%. هی میره بالاتر. خب هر چی بین این 10 تا زیادتر پکت لاس بیافته بیشتر میشه. خب که من اونم گفتم واسه زیر ساخته و سرویس دهنده. این از قضیه پکت لاس. بریم سراغ قضیه این اوت که ببینیم قضیه از چه قراره. این اوت این اصطلاحی که واسه سرور گیمینگ استفاده میشه، شبیه هم آپلود دانلود و داخل گیم یه تاثیر، یه تعریف دیگه ای داره. خب حالا من تعریفش چیه بهتون بگم. هرچی این اوتمون نزدیک به هم باشه یه درصدی نشون میده، مثلا 10 20 30. خب این درصد نزدیک به هم باشه کیفیت مطلوبی داره، یعنی اینترنت شما یه کیفیت مطلوبی داره. خب یعنی خوبه، یه باند تمیزی رو دارید، یه اینترنت تمیزی رو دارید. خب ولی هر چقدر اینا اختلاف بیفته بینشون، کیفیت اینترنت شما میاد پایین‌تر. یعنی چی؟ یعنی فکر کن شما داخل یه اتوبان هستید که نوشته آقا زیر 120 تا دیگه رانندگی نکن. خب حتما 120 تا باش یا بالاتر. اگه زیر 120 تا باشی باعث ترافیک میشه تون اتوبان، خب و باعث تصادف میشه. خب ولی اگه هرچی بالاتر بری که سرعت بیشتر باشه که چه بهتر، زودتر مقصد هم میرسی. داستانا حالا بماند، من مثال اتوبان زدم، می‌خواستم علاوه سرعتی بهتون بگم. خب حالا چرا میگم هرچی بالاتر باشه؟ الان متاسفانه تو ایران قبل از فیبر نوری و این داستانا، حتی سیم کارتی هم بماند، سرعت دانلود بالایی داریم. می‌نویسه اوتو مثلا می‌نویسه 16 یا مثلا می‌نویسه اوتومون می‌نویسه اینمون می‌نویسه مثلا 20 یا 30 یا هر چی. خب اینا ولی مثلا اوتومون مثلا میزنه 10 میدونی، یا میزنه 8 یا میزنه مثلا 15. اختلافشون 10%، 20%. خب اینا باعث میشه که شما به روند قبلیتون بود همون پینگوی داستان و پک لاست و اینا رو توی این اوتو رو میفهمید. یعنی شما دریافت پکتتون قویه، دانلودتون قویه، اینتون قویه، ولی فرستادن پکتتون ضعیفه اوتوتون. خب که این باز همون پک لاست هم میشه یه جورایی. خب که این پک لاست گفتم بار میگه به سیم کشی داستانا. پس این اوت این چیزو بهتون نشون میده. خب یعنی شما از روی این اوتی که داخل اسکرین بازی فعال میکنید که ببینید قضیهش از چه قراره، میفهمید که الان سرعت اینترنت شما یک کاهش پیدا کرده یا همون روال قبلی خودش مونده. خب که این جلوتر بهتون توضیح میدم چطور این اصلا رفع کنید و این درست بشه. آپلود و دانلود هم که دیگه همتون باش آشنایی دارید. دانلود چیزی که دریافت میکنیم، آپلود چیزی که میفرستیم. خب که حالا دیگه این چیزی که فکر کنم همتون دیگه امروز باش آشنایی داشته باشید. خب این از قضیه آشنایی با اصطلاحات اینترنت. بریم سراغ مرحله رسیدن اینترنت به شما. بعد خارجیشو در نظر بگیریم، بعد خارج کشوریش که میشه دو تا شاهراه اصلی داریم. یکی اصلا همون دوبه که از توی خود خلیج فارس فیبر نوری اومده، یه بخش از اینترنت عمده‌اش هم سمت ترکیه میاد. یعنی عمده اینترنت سمت خارج کشوریمون از اینترنت ترکیه میاد، از سمت ترکیه میاد. خب حالا بگذاریم میاد داخل کشورمون، اطلاعات داستانا سرورهای چی زیر ساختار داخلی رد میشه، میاد سمت حوزه مخابراتی شهر شما. خب حوزه مخابراتی شهر شما اونو میده به کجا؟ میده به این جعبه های کافو. خب عکساشو دانلود کردم نشون بدم. اینا کافه‌های نوری هستن. حالا کافه عادی قدیمی هم بودن که یکم کوچیک‌ترن، فقط سیم داخلشون، سیمای مسی. اینا کافه‌های نوری هستن، خیلی بهتره. خب جریان دارن همه ایران این شکلی میکنن، میده به این کافه‌های نوری. خب کافه‌های نوری چه کار میکنه؟ اینه میده به چی؟ میده به جعبه تقسیم‌های نوری. خب اینا مخصوص جعبه تقسیم‌های نوری هستن. اوکی داخلش کاست میکنن این داستانا، اینو میده به شما. این کجا میاد؟ این یا به وسیله این کابل یا به وسیله این کابل میاد کجا؟ میاد پشت مودم شما، وصل میشه به خونه شما و داستانا و میتونید از اینترنت استفاده کنید. فرق این با این چیه؟ این کابل فیبر نوریه که پچ کور داستانا بهش میگن. این چیه؟ این کابل مسیه، همون زوجیه، دو زوجی بهش میگن. خب که اینا مال اینترنت قدیمه. حالا بذار من یه توضیح بهترم در مورد خود اینا هم بدم بهتون به ترتیب. آقا بذار یه توضیح دیگه هم بدم از این نظر که برین آشنا داشته باشید.
از حوزه مخابراتی به خونه شما خب بیاد، یعنی مس بخوره به کافو، مس بخوره به مثلا به خونه شما، درسته؟ مسی همش مس باشه. خب یه از این میشه چی؟ میشه ADSL. یعنی شما داری از پنبند ADSL استفاده میکنید هنوز. حالا اگه از اون از اون حوزه مخابراتی فیبر بیاد تا خود جعبه تقسیم، از جعبه تقسیم یا از کافو چیز بشه، مس بشه، خب در واقع میشه از جعبه تقسیم مس بشه، بیاد سمت خونه های شما، بهش میگن VDSL. خب فیبر نوری نمیشه گفت هنوز کامل فیبر نوری شده، یه جوری مثلا چون مس داخلش داخله نمیشه اینو گفت. ولی اگه از حوزه قائم، مثلا حوزه‌ای که حوزه قائم خودمون رو گفتم، از حوزه مخابراتی خودتون فیبر بیاد تا خود پشت مودمتون فیبر بخوره، میشه چی؟ میشه فیبر نوری. خب اون لحظه است که شما میتونید بگی من دارم از مودم فیبر نوری استفاده میکنم. حالا چطور بفهمید منطقتون اینا رو داره؟ اینا رو دیدید، اینو دیدید، اینو دیدید، بفهمید دیگه کوچه‌تون فیبر نوری داره. خب این از این قضیه این استفاده میشه. حالا فرقشون چیه؟ فرقشون دیگه تابلوه. این مسی برق و این داستاناست، این نوره. سرعت نور الان بالاترین سرعتیه که ما داریم و بیشتر از این دیگه نیست فعلا. خب هر چیزی بخوام مقایسه کنم با سرعت نور مقایسه میکنن. این از این قضیه و خیلی کیفیت بالاتری داره. نه رعد برق روش تاثیر میذاره، نه دیگه اصلا بگم نوسان، نمیدونم سیم کشی دیگه روش تاثیر میذاره. مثلا تو اگه این سیم مسی رو خب حالا این نوه سیم کشی جلوتر بهتون میگم، این سیم مسی رو جفت یه سیم برق رد کنید ضعیفش میکنه، خب نوسان توش میندازه و باعث کاهش اون کیفیت اینترنت شما میشه. خب این از این قضیه. پس الان مرحله رسیدن اینترنت بهش خودتون رو فهمید که از کجا میاد و به کجا میره. این از این قضیه. حالا یه چیزی، نکته دیگه هم هست. این سرویس های شاتل ماتل اینا، این داستانا، این چطور مثلا به شما سرویس میده؟ این همش داره مخابرات سیم کشیش انجام میده. درسته مخابرات داره سیم کشیش انجام میده، ولی بستر اینترنتی که خریداری میشه، خب مثلا اون حجمی که به شما میدن و خب اون سرویس دهنده بین قبل این حوزه هست. خب این حوزه که میاد توی حوزه مخابراتیتون یه سروری هست مثلا شاتل آسیاتک، این داستان اونجا میره، نتتون میره میخوره اونجا، از اونجا چیز میخوره، بهش میگن اسم خاصی داره، آی پی میخوره میاد سمت شما و از اینترنت و حجم و این چیزا میتونید استفاده کنید. این از این قضیه. اینم از مراحل رسیدن اینترنت به خودتون رو فهمیدید. حالا بریم سراغ نوع سیم و نحوه سیم کشیدن. آقا نوع سیم و نحوه سیم کشی به چه شکله؟ نوع سیم واسه ADSL داستانا که این هم واسه دارم میارم بالا. خب این سیما رو که میبینید، سیما دو زوج بهش میگن. خب این سیما رو که میبینید سیما مسی هستن. خب حالا همینا آلومینیومی داریم. خب هرچی این سیم این نوع سیم واسه ADSL هم توضیح میدم، هرچی این نوع سیم خلوصش بیشتر به سمت مس بره کیفیت بالاتری دارید. خب حالا سیم مسی داستانا بیشتر از 100 متر باشن چون افت میخوره، یعنی اون ولتاژی که توشه رو افت میخوره و از بین میره. خب و باعث همون پکلاس داستانا میشید که بهتون گفتم به سیم کشی خیلی ربط داره. و هرچی این فاصله که این سیم کوتاه‌تر، فاصله کمتری رو طی کنه، خب کیفیت و سرعت بالاتری رو دارید و هرچی این بیشتر بشه مسافت این سیم مسی، کیفیت و چیزی میاد پایین‌تر. پس واسه اینکه بخوای انتخاب کنید این داستان رو، بعد بدونید کدوم سیم رو بردی واسه ADSL. الان فعلا همه جا ADSL، زیاد فیبر نوری نیومده، من میخوام بیشتر رو ADSL مانور بدم. خب 100% اینطور جعبه‌های تقسیمی و خب داخل کوچه‌تون می‌بینید. خب حالا مثلا این عکس پاره شده ازشه، اینطور چیزایی رو می‌بینید. خب شرکت مخابراتی میاد چه کار میکنه؟ وظیفش اینه، مثلا میاد این کلی اومده اینجا یه شاخه میگیره، میبره چند تیکش میکنه، خب بین خونه‌ها تقسیم میکنه. اوکی. و این باز هر بار که سیم برش بخوره داخل سیمای ADSL، یعنی داخل این سیما، هر بار که برش وسطش ایجاد بشه یه تیکه نباشه، باعث افت کیفیت میشه. خب شما میاد چیکار میکنید مثلا نحوه سیم کشیدن اگه هنوز ADSL میاد بهشون میگه چی؟ آقا من با هزینه شخصی خودم از جعبه تقسیم تا خود خونم رو میخوام یه دست بدون قطعی بکشم تا خود خونه، یعنی تا خود پشت مودم، یعنی این سیم مخابراتی که شما میخرید بهش میگن کد 06 میخرید. خب دو زوجه فقط، اینطوری نیست مثلا 4 تا اینطوری باشه، 2 تا سیم اینطوریه فقط، تموم شد رفت.
0.6 با کیفیت خیلی بالا هم هست. میگیرید زنگ میزنید به مخابرات یا کسی که سیم کشی برید یا اگه خودتون بردید میرید اون پورتی که اختصاص داده شده به شما رو پیدا میکنید، مستقیم وصل میکنید، قشنگ سیم و لخت میکنید، استفاده میکنید و چسب و این داستانا میزنید و تا خود پشت مودم میکشید. خب که یه تیکه بیاد بدون هیچ گونه برشی. اون موقع است که شما از لحاظ از جبه تقسیم تا خونه خودتون مطمئن میشید. خب و مطمئن که بهترین کیفیت از این سیم دارید. ولی باز میبینید یه مشکلاتی دارید. خب اینجا دیگه برمیگردید به کی؟ برمیگردید به حاج حوزه مخابراتیتون. بهش میگه آقا من این کارو کردم هنوز نوسان دارم، هنوز نویز دارم، هنوز فلان دارم. خواهشاً یه دستگاه بزنید چک کنید. اگه گفت بوق داری بگو بوق واسه من مهم نیست، من میخوام ببینم نوسان دارم، نویز دارم یا نه. این داستانا بشم بگید که در نهایت واسه من پورت رو عوض کنید چون این پورت واسه من مشکل داره. و حالا این داستانا با چیز میرید، اگه زیاد دیدید مثلا حرفتون گوش میدن میرید شکایت میکنید. خب که حرفتون رو گوش بدن. پس این از این قضیه شما این کار انجام میدید که یک کیفیت عالی از سمت خود کافه، اگه مثلا پورت مشکل داشته باشه، سیم مثلا مشکل داشته باشه، خب از نو درستش کنن. مثلا میبینید شما شانس ندارید یه جای علی سیم میبینید که مسکو داشتن، مثلا یه برشی خورده، خب الان کلا این قطع شده، یه برشی خورده، شانس شما اون سیمی که واسه شما اومده جز این برشه بوده، خب زده خرابش کرده. خب دیگه حالا به مثلا مخابرات میگه آقا من حالا یه پورتی عوض میگه، یکی از این پورتایی که کامل سالم من عوض میکنه واسه شما داخل خود کافو، میاد اینجا هم تغییرش میده، اون موقع کیفیت سیمتون میره بالا. یه از نحوه سیم کشی چیز مال ADSL حتما حواستون باشه این سیم هیچ وقت از کنار هیچ وسیله برقی نباید رد بشه. بعضی میبینم میان این سیم رو میندازن دور خود کنترل برق. اصلا این کار خیلی اشتباهه. اصلا نباید این سیم دور بخوره. این هر چقدر دور بخوره، یادتون میاد یه داخل علوم ابتدایی آن رو با القای چیز درست میکنن، سیمو دور میزنن دور یه فلز، هر چقدر این بیشتر دور بخوره افت بیشتری میگیره. اصلا نباید دور بخوره و هیچ وقت کنار هیچ وسیله برقی این نباید رد بشه. مثلا اگه برق خونتون از سمت راست حیاطتون میاد، از سمت راست درتون میاد، این به از سمت چپ وارد بشه. اصلا جفت هیچ سیم برقی ردش نمیکنید این سیمو که بهترین کیفیت رو بگیرید. این از این قضیه سیم کشی و نوع سیم و داستانا. بریم سراغ فیبر نوری. داستانم یه توضیح در مورد اون بدم، اونم بدونید بد نیست. فیبر نوری داستانا حالا نمیدونم تا چقدر به شما اجازه میدن بیام، من خودم کارم اینه، دراپ فیوژن میکشم. فیبر از لحظه دراپ و کاست کردن این داستاناش خیلی مهمه. یعنی اینا میان این فیبر رو که میارن، بعد کسی که میاد دراپ کاره از وسایل مخصوصش استفاده میکنه، برش میزنه پچکور و این داستانا، بعد یه برش تمیز بزنه و این داستانا، بعد وصلش کنه به پچکور و بعد وصل بشه به مودم شما. خب اینا رو خیلی دقت کنید، خیلی با کسی که نصابه حرف بزنید که بفهمه شما حالیتونه از این قضیه. خب همینطوری نرد ماسمالی کنه بره، چون ماسمالی کردن حتی با سیمچی هم میشه اینو قطع کرد. خب ولی خب کیفیتش خیلی میاد پایین. خب بعد حتما شبیه دستگاه مخصوص داره، برش میخوره، بعد نقطه زن باید باشه، نه باید این نور پراکنده بشه، نه باید این نور خطی بشه، بعد حتما دایره‌ای باشه وقتی رو دستتون میتابه و خیلی چیزای دیگه داره. خب که کلا حالا با نصاب کسی که اومد داشت کار انجام میداد بالا سرش باشه، دقت کنین به این قضیه. خب که از زیر کار در نره. فیبر زیاد چیز نداره. فیبر اگه درست کشیده شده باشه تا آخر بهتون کیفیت میده، زیاد رو چیزش نباشه، نه نور روش تاثیر میذاره، نه نمیدونم برق روش تاثیر میذاره، آب روش تاثیر، هیچ چیز روش تاثیر نمیذاره. خب چون یه نور از داخل یه الیاف از داخل یه جنسای شیشه‌ای خب رد میشه، شیشه نه پلاستیکیه، خب رد میشه ولی خب با کیفیت خیلی بالا، یعنی خیلی خالصه. بعد دورش چیز جیوه رنگ هست که از اون وسط رد میشه و این داستانا زیاد تاثیرش، زیاد عوامل خارجیش تاثیر نمیذاره جز قطع کردنش. خب این از این قضیه. بعد یه قضیه دیگه هم از تو کاست کردن این حتما باید دایره‌ای باشه، هیچ وقت نباید به سمت 90 درجه و شکستن بره. خب اوکی، یعنی بعد دقیقاً دایره‌ای کاست بشه. حتی اگه تو خونتون فیبر نوری دارید، سیم فیبر نوری دارید، هیچ وقت نباید این تا بشه به این شکل. خب قشنگ یه قوس کوچیک دایره‌ای وار، دایره وار باشه. خب اگه مثلا بخوای خمش کنید این داستانا، نباید بیشتر از اون حد بشکنه، چون باعث میشه که از داخل اون شیشه خورد بشه. شیشه که نیست، چیز پلاستیکیه ولی خب انقدر نازکه شبیه شیشه است، اون خورد بشه و باعث بشه که دیگه اون سیم رو پرت بدید. یه از این قضیه مال نحوه سیم کشیدن و سیم و داستانا. بریم سراغ چی؟ مانیتور کردن اینترنت و این داستانا. خب خوشگلای بلا کوچولوی طلا، مانیتور کردن اینترنت. آقا مانیتور کردن اینترنت چی؟ اینترنت رو ببینی آقا داره چه اتفاقی واسه اینترنت میفته.
از کجا میره از کجا میاد این داستانا. خب حالا من خودم چند وقتی اصلا مشکل بزرگی با مخابرات خوردم، هی میرم میام بهشون توضیح میدم، بهشون میگم پورت واسه خودم بلدم. خب نمیتونه از دست من در برن، ولی خود در کن واسه مانیتور کردن اینترنت. خب ما چند تا سرور داریم، مثلا سرورهای خاورمیانه، سرورهای اروپا، سرورهای مثلا میدل ایست، فلان فلان فلان. خب هر کدوم یه آی پی مخصوص خودشون دارن. خب شما اولین کاری که بعد بکنید واسه مانیتور کردن که از ریشه سراغش بریم، یعنی نگاه کنید من به ترتیب این قضیه رو گذاشتم، یعنی شما سی ام دی باز کنید اول، من به ترتیب این قضایا رو گذاشتم. ببینید اول آشنایی کردم، فلان کردم، سیم کشی، داستانا دیگه دارم از زیر ساخت میام به روی نرم افزاری این داستانا. خب که دیگه خیالتون راحت شه، یعنی شما همه اینا رو چک کردید، همه اینا رو درست که زنگ میزنید مثلا به فلان سرویسنده میگه آقا من دیگه هیچ مشکلی از سمت من نیست، شما خودتون دارید خراب میکنید که دیگه نه دو جوابتون بدن آقا برید میگم مودم با سر خط وصل کنید. آقا سر چه خطی؟ سر خط تو مودم اومد دیگه، سر خط ندارم دیگه، تیکه اومده. اینو دیگه حواستون باشه. آقا قضیه پینگ. خب پینگ خیلی مهمه. پینگ باش میشه مانیتور کرد. حالا بهتون میگم چه اصطلاحاتی داره این پینگ که بدین قضیه از چه قراره. پینگ اولی که ما باید بگیم پینگ مودممونه. خب پینگ مودممون باید حتما 1 باشه، حتما 1. خب یعنی شد 2 بدون مودم مشکل داره. پینگ مودم چطور میگیریم؟ پینگ مودم مثلا میزنیم 192، اون آی پی هست که می داخل تنظیمات مودم رمز وای فای عوض میکنی، نمیدونم مودم تو چیز میکنی، اسمش چی بود، کانفیگ میکنی، داستانا همونه، هم آی پی میزنی 168 1 فکر کنم این بود داره اسلش تی میزنی. خدا اسلش اندرلاین یه خط چی می‌نویسم حروف بزرگ اینو میزنی. خب دیدید الان پینگ مودم من الان نشونم میده 1 آینه این تایم اومد، این تایم میبینی 1 میزه چند تا بگیره، یه کنترل سی میزنی، نگاه چی نوشت شما سند کردید، همون قضیه این اوته، سند کردید پکتتون رو 10 تا و در ازاش 10 تا رسیو کردید، پک لاست نداشت، یعنی 10 تاش جمع شده، 10 تاش گرفته شده، شما هیچ پک لاست نداشتید، پینگ شما تا اینجا صافه. این یاد بگیرید نوع مانیتور کردن، بدونید بخونید. خب از این قضیه ماکسیمومتون 0 بوده، مینیمومتون 0 بوده، اوریجتون 0 بوده. این 1 نشون میده. خب ولی در اصل همین 0، یعنی کمتر از 1 نکنید. یه فلش زده دیدی اینطوریه. خب یعنی شما پینگتون قشنگ دیگه اتصالتون به پوینت حد سرعت، یعنی از سیم کشی دارونی، یعنی هم مودم اینا خیالتون راحت شد. خب حالا ببین سراغش این سرورای دیگه، سرورایی که بحرین و خاورمیانه این داستانا، این پینگشه 888/t. خب این پینگ کجاست؟ سمت خاورمیانه است. اینو میزنید یکی میگیرید. خب الان پینگ من داره چی نشون میده؟ میگه پینگ من داره میره، یعنی چی میشه؟ یعنی از سمت خودم که داره میره، از سمت سرور من سرعتم چنده؟ الان نوشته مثلا 65 مثلا 62 اینا در نظر بگیریم. مثلا الان سرعت من 31 داره اینجا میره، از اون ورم که داره برمیگرده 31 جمعشون شده 62. خب بعد اینو بهمون نشون میده. میذاری چند تا بگیره سرور رو، باز حداقل یه 20 تایی بگیره. خب که ببینید قضیه از چه قراره. میذاری میگیره ببینید چقدر نوسان داره. خب این قبل با مخابرات بحث کردم سری نوسانات. میزنیم کمی بره، یه کنترل سی میزنیم. خب الان داره بهم میگه شما انقدرتون رسیوتون فلاتون فرستادی، پکلاس 0 فعلا 0. خب و مانیمومتون انقدر بوده، اوریج پینگتون این اوریج است. این حالا ماکسیمم مینیمم کار نداره، اوریج کار داریم. پینگ من در از 65. خب داخل این سرور. حالا یه سرور دیگه بگیرم یه سرور دیگه اینجا میزنم، حالا پیستش میکنم. یعنی سرور اروپایی خودمونه به نظر من، که حالا من میگم من پینگم من باید الان بخوام بهتون توضیح بدم، تمام ایرانیا با سرور پینگشون داخل خاورمیانه 45 باشه، همه بدون استثنا. خب 45 نباشه یعنی حوزه داخل کارش کمکاری کرده و این داستانا بعد به یکم شکایت بازی کنین کارتون درست شه، وگرنه بعد حتما ایرانی جماعت توی خاورمیانه پینگ زیر 50 باشه، وگرنه در غیر این صورت یه اختلالی داخل سرویس پینگ شما هست، سرویس اینترنت شما هست. اینم از این یکی میگیرم. این سرورم چک کنیم. دوستا سرور میتونم نشون بدم نحوه مانیتور کردنشون یاد بگی کلا با کنترل سی این داستانا که انجام میدید نشون میده. اینم از این سرورها چیز میشه فکر کنم سرورها سمت روسیه است و یا مال ایندیا، اینطور چیزی باید باشه که این پینگو داره من میده.
نکنید الان فکر کنم پکت لاست خوردم. دیدی آها ریکوست تایم بود. خب یه ریکوست تایم بود خوردم. یعنی چی شد؟ یکی از پکت‌ها نکن ریکوست تایم بود، یعنی من پکت فرستادم ولی از سمت سرور بهم جوابی داده نشده، ریکوست تایم بود خوردم. این از این قضیه، یعنی من داخل این چیز مشکل پیدا کردم. خب یادتون باشه اینه که به شما میدی قضیهش اینه، ریکوست تایم بود خوردی بدون قضیهش اینه. یک کنترل سی میزنی چی شد؟ پکت لاستمون نشون داد. یکی از پکتام گم شد 3% نشون میده، لاست 3%، یکیشون گم شده. یعنی 33 تا فرستادم رسیدم 32 تا بوده. چی شده؟ یکیش گم شده، لاستم یکی بوده، 3% پکت لاست دارم. یه از این قضیه داخل این سرور. خب بس اگه اینطور پیش اومد مشکل از کجاست؟ آفرین، مشکل از زیر ساخت خودمه، سیم کشیه یا حوزه مخابراتیه. حالا من از سیم کشی خودم مطمئنم، پس مشکل از کجاست؟ مشکل از مخابراتی خودمه. نکنین الان این سرورم گرفتم، این سرور داخلی ها، بتونم داخل ایران این سرور، من انقدر پینگم بالا، یعنی من بخوام اینجا تا تهران وصل بشم با پینگم 41 باشه. این کد آی پی داخلیه که تایم اوتم خودم درجه هم اولش. و خودم اطلاع که مشکل زیادی داره، قبل باشون دارم دعوا میکنم، بحث میکنم سر این قضیه که نگم. این همونطور به این شکل. حالا آی پی رو داخل چیز می‌نویسم داخل دیسکریپشن دیگه داشته باشید. یه از نحوه مانیتور کردن اینترنت. خب بریم سراغ یکم دی ان اس بهتون توضیح بدم. دی ان اس هم خیلی مهمه، بهتون کمک میکنن یه مقداری داستانا. دی ان اس بهتون نشون بدم. بریم سراغ قضیه دی ان اس. آقا دی ان اس یه چیزایی مثل همون رابطه کاری داخل پینگ بهتون گفتم. خب یه سری مسیرهای بهتری رو به ما معرفی کردن که میتونیم از اون مسیر استفاده کنیم و به اون سرورها برسیم. خب که مثلا کار کار روترها رو راحت‌تر کرده واسه ما. یه راه حلش اینه که به داخل سی ام دی اینجا کنترل پنل، این قسمت و بعد اینجا اینترنتی که شما ازش سرویس میگیرید کدومه، این شبکه است، این کارت شبکه است، اینجا پراپرتیز میزنید میاد این قسمت پروتکل 4، این قسمت دی ان اس شما اینجاست. خب این تیک اگه برشه بشه دی ان اس برشه میشه، اینو بزنید میتونید دی ان اس وارد کنید، حالا هر چی که مثلا دی ان اس به شما داده باشن. خب این از این قضیه. حالا مثلا یه دی ان اس بلدید میزنید پاراپنتشو و اینجا وارد میکنید. خب این روششه که بخواید داشته باشید. آسون ترین روش و رایج ترین روشی که دیگه الان همه استفاده میکنن داخل ایران، چون هی دی ان اس ها بعضی موقع مشکل واسهشون پیش میاد. میان چیکار میکنن برادران ما؟ الان اینو ببندم خب و اینو اینجا میذارم. یه دی ان اس جامپر دانلود کنید. خب 1.2 مگا حجمش فکر کنم. دانلود کنید. به داخل این قسمت چرخنده رو بزنید. یه سرور درست کنید. پیش‌فرض من یه دی ان اس وی آی پی نوشتم. خب یه پوشه درست کنید. به اضافه میزنید درست میکنید. بعد اینجا دوباره اینجا آی پی میزنید، به اضافه میزنید اینجا اد میشه با اسمش. الان من همه رو اد کردم. شکن رو اد کردم، الکترو رو اد کردم، همه رو اپر اد کردم. خب اینا اینطوری میذارم که شما داشته عکس بگی داشته باشید شما هم اینا رو. خب که شما به اضافه کنید که داشته باشید این عکس اینو. خب و همینطوری بیاید چیزش کنید، بیاید ادشون کنید اینا رو. بعد که اد کردید خب یه برگشت میدید دیگه اینجا انتخاب میکنید. الان مثلا من الکترو رو انتخاب کردم. خب یه چک میزنم وسطش میگه سرعت دریافت و زمان پاسخ هم انقدر بوده. خب دیگه الان بس این اوت بود. نکن حالا که من اگه ثبت رو بزنم نکن آوردش اینجا میایم این آورد اینجا. خب حالا می چنده الکترومه. حالا دوباره میبندم میام اینجا میام مثلا میزنم مثلا شکن آی پیش اینه اصلا. خب ثبتش میکنم، ثبت شد. خب دوباره بزنید که مطمئن شید ثبت میشه. لابنین الان آی پیش تغییر کرد، دیدی شد مال شکن. این توی دیگه راحته، این خیلی کارتون راحت میکنه. خب خیلی کارتون راحت میکنه. یه زمان رو فکر نکنم 2 دقیقه ازتون بگیره، بعد دیگه همه رو دارید به این شکل. خب همه رو دارید و استفادهش میکنید. این از این. حالا بذار من دوباره الکترو رو ثبت کنم. من با الکترو خیلی کار انجام میدم. این از این نحوه استفاده از دی ان اس است که دیگه به بهترین شکل و آسان‌ترین روش نشون دادم. دیگه الان با هر دو روشش بلدید. خب این از این قضیه. دیگه بریم واسه استفاده از 2 اینترنت همزمان که اینم خیلی‌ها کامنت گذاشته بودن که بهتون یاد بدم و استفاده کنید. برای استفاده از 2 اینترنت به صورت مثلا جداگونه یا مثلا همزمان کافیه شما باز وارد همین قسمت بشید. این قسمت و این قسمت. آقا من 2 تا اینترنت دارم، یکی این شبکه‌مه، یکی این شبکه دومه. خب اینو میام اینجا پراپرتیز میزنم. اوکی میام این قسمت اینجا میام داخل ادوانس دیگه من بهش تیک 99 دادم چون استریم من میکنم. خب
بعضی موقع بهش تیک 99 دادم، یعنی اینکه دومی اینترنت هم این باشه، آخر اینترنت هم این باشه. بعد دیگه هر دو روشنن، از این به عنوان دومی اینترنت استفاده کن تا وقتی که ازت نخواسته باشم. خب این از این. به این یکی چی دادم؟ به این گفتم بیا برادر تو اولویت چندمو داشته باش، یک اول داشته باش. اینترنت گیمینگ همه، خب یعنی واسه با این پینگ و چیزامو انجام میدم یا گیم میزنم. خب این اولویت اول داره. وارد بازی شدم، اول از اینترنت این استفاده کن، با اون کار نشه که اون روشنه. خب اگه شما این تیکا رو و این اولویت رو فعال نکنید، خب و استفاده نکنید، چه کار میکنه سرور شما؟ آفرین، میاد چیکار میکنه؟ میاد از اونی که کیفیت بالاتری داره. کیفیت واسه سیستم چیه؟ سرعته. هر کدوم که سرعتش بالاتره. مثلا من این یکی خطم، این شبکم مودم ایرانسل، این مال مخابرات. خب طبیعتا ایرانسل سرعتش بیشتره داخل دانلود آپلود کردن، درسته؟ میاد دیپاد از این استفاده میکنه و این چی میشه؟ و این مثلا میبینی وقتی این روشنه میاد از این استفاده میکنه و پینگ هم یهو میره بالا. حالا چرا مثلا این اتفاقا میفته؟ این داستان واسه این قضیه است. میری شما اولویت بندی میکنی. حالا نه برعکس، میخوای هر دو نتتون استفاده کنی، یه فایل رو دانلود کنی، خب سرعت ها رو نیاز داری هر دو رو. این دوتا رو میگیری میذارین برادرشون میکنی، بریج پل استفاده میکنی. حالا من نمیزنم، میزنی چی میشه؟ شیب پل میشن، نگه هر دوش میشن یکی. من بزنم نگی نگفت ازشون یه پل درست کرد. دیدی؟ الان اینطوریه. الان تو اون روشن باشه، اینم روشن باشه، از این استفاده میکنه. مثلا این 1 مگ میده، ایرانسل هم مثلا 3 مگ میده، با هم جمع میشه 4 مگ دانلود انجام میدن. به این صورت و شما نیازی این کارو کنید. خب و اصلا نیاز ندارید که این اتفاق بیفته. خب این هم میزنیم، دو بریج رو برمیداریم این داستانا. این هم کلا حذفش کنم، من نیاز ندارم فعلا. واسه چی میاد؟ خب این از این به این شکل. خب این که نحوه استفاده کردن از دو اینترنت به صورت جداگانه و به صورت همزمان و این داستانا. دیگه چیزی نمونده دوستان عزیز، دیگه کامل خوشگل مشکل همه چیز میتون آموزش دادم، درسته؟ نگید فردا آموزش نداد. این داستانا دیگه الان با اینترنت قشنگ میدین. آقا الان دیگه مثل یه بچه پررو میری مخابرات، میگه آقا من این مشکل دارم، من بچه نیستم، من گاو که نیستم، میفهمم قضیه از چه قراره، میدونم پینگ چیه، میدونم این اوت چیه، میدونم پکلاس چیه. این مشکل اصلا به شماست، مثلا این مشکل اصلا خودمه. حلش کنید تا به بهترین پینگ ممکن برسید. دستتون در نکنید، سابلک فراموش نشه. آموزش هم واسه دوستاتون بفرستید که با این قضايا آشنا بشن و به بهترین پینگ و اینترنت ممکن برسن. بدرود دوستان عزیز.